آنچه در فصل 2 استرنجر ثینگز گذشت. در فصل 2 ما برای اولین بار با دختری آشنا میشیم که میتونه مردم رو وادار کنه اون چیزی رو که میخواد ببینن و اون یه خالکوبی دقیقاً مثل 11 داره. مایک، داستین، لوکاس و ویل به سمت کلوپ بازی محلشون میرن، جایی که یه بازیکن به اسم مد مکس پیدا میشه که توی یه بازی خاص امتیاز بالایی گرفته و رکورد زده. که ناگهان ویل دوباره فضای دنیای وارونه رو تجربه میکنه و اونجا چیزی رو تو آسمون میبینه، اما قبل از اینکه متوجه بشه اون چیه از خلسه بیرون میاد. هاپر به سر کارش برگشته و یه نظریه پرداز توطئه محلی میره روی اعصابش که چیزای مهمی در مورد 11 و تأسیسات میگه، اما هاپر اون رو ولش میکنه تا به مزرعه کدو تنبله کشاورز محلی که کدوهاش مسموم شدن نگاهی بندازه. ما با بیلی و خواهر کوچیکترش مکس آشنا میشیم که اینجا پسرا میفهمن مکس همون مد مکسه که رکورد خیلی رو زده بود. جویس دوست پسر جدیدی به اسم باب داره و باب داره تلاش میکنه تا از طریق ویل با دنیای وارونه بیشتر آشنا بشه تا به ویل کمک کنه. دکتر آونز متخصص ویله که همچنین توی نگهداری ورودی وارونه نظارت داره و از گسترش اون جلوگیری میکنه. نانسی و استیو برای ملاقات به خونه پدر مادر بارب میرن که متوجه میشن به تازگی یک کارگاه خصوصی استخدام کردن تا به پیدا کردن دخترشون کمک کنه و همینجا بود که نانسی غرق در احساس گناه میشه. جاناتان سعی میکنه قبل از اینکه اتفاق دیگه‌ای برای ویل بیفته اون رو خوشحال کنه، ولی ویل همچنان کابوس هیولای سایه توی ذهنش القا میشه. هاپر به کلبه‌ای در جنگل میره، جایی که اون و 11 در حال حاضر توی اونجا ساکنن. 11 از بعد وارونه فرار میکنه و حالا هاپر اجازه نمیده که اون کلبه رو ترک کنه تا امنیتش حفظ بشه. جویس نقاشی های ویل رو میبینه و به هاپر تنها کسی که بهش اعتماد داره هشدار میده. پسرها تنها کسایی هستن که برای هالووین لباس میپوشن و سعی میکنن مکس رو به گروهشون بیارن که متوجه میشن برادرش حسابی قاطی کرده و مکس رو تهدید میکنه که اگه به این رفتارش ادامه بده بچه ها رو با ماشین زیر میگیره. هاپر کمی بیشتر پیگیر محصولات سمی محلشون میشه و الگویی پیدا میکنه. جویس و باب در مورد فرار از این وقایع خیال پردازی میکنن و نانسی به استیو اعتراف میکنه که رابطهشون خیلی کسچیره. در همین حال 11 راهی برای برقراری ارتباط با مایک پیدا میکنه و داستین موجود کوچیکی رو توی سطل زباله‌اش پیدا میکنه و اون رو دارت صدا میزنه که البته مطمئن نیست اون موجود چیه و شروع به تحقیق میکنه. باب به ویل میگه که باید در مقابل هیولایی که داره آزارت میده بجنگی، در حالی که داره یه رابطه جدید شکل میگیره، رابطه دیگه به پایان میرسه. 11 که از حبس شدن توی کلبه خسته شده میخواد مایک و گروهش رو پیدا کنه. در همین لحظه گروه سعی میکنه بفهمه دارت چیه. بلافاصله ویل اون رو شبیه موجودات بوده وارونه تشخیص میده و گروه تصمیم میگیرن که اون رو نابود کنن، اما داستین ایده های دیگه ای داره. 11 مایک رو پیدا میکنه و فکر میکنه که مایک عاشق مکس شده، برای همین مکس رو میندازه پایین. در عوض 11 دچار فروپاشی میشه و ویل تسخیر میشه. جاناتان و نانسی تصمیم میگیرن والدین بارب رو ملاقات کنن تا حقیقت رو به اونا بگن، اما کمتر کسی میدونست که دارن شنود میشن و تحت نظر هستن. صحبت هاشون به مرکز منتقل میشه و نانسی و جاناتان رو میبرن نزدیک دروازه و بهشون هشدار میدن که از گفتن به کسی در مورد عذاب قریب الوقوع شهر خودداری کنن. هیولای سایه شروع به تسخیر بدن ویل میکنه و اون به صورت دیوانه‌وار یه چیزی شبیه نقشه میکشه. 11 بریده های روزنامه زنی رو پیدا میکنه که احتمالاً مادرشه، بنابراین اون سعی میکنه باش ارتباط برقرار کنه و میفهمه اسم واقعیش جینه. نانسی و جاناتان برای جواب سوالهاشون از شهر خارج میشن و دارت گربه خانواده رو میخوره. هاپر میفهمه که علت مسمومیت محصولات کشاورزی تونل‌هایی از دنیای وارونه بودند و همونجا بلیده میشه. دارت رو زندانی میکنن و 11 به دنبال مادرش میگرده و متوجه میشه که وقتی میخواستن از هم جداشون کنن مادرش آسیب جدی دیده بود. نانسی و جاناتان با نظریه پرداز توطئه ملاقات میکنن و به یکدیگه کمک میکنن تا جاهای خالی رو با داستانهای مناسب پر کنن. باب به جویس کمک میکنه تا هاپر و ویل رو پیدا کنن. اون شروع میکنه به
آتیش زدن دروازه و ویل تا پوست استخون آتیش رو احساس میکنه. استیو برای کشتن دارت میخواست به داستین کمک کنه، اما دارت قبل از اینکه اون 2 نفر سر برسند به داخل تونل های وارونه فرار کرده بود. جویس داره به اوجش میرسه و اون طرف جاناتان و نانسی هم همینطور. هاپر بعد از تجربهش توی تونل بهبود پیدا میکنه و مقیاس کامل تونل های وارونه به اون نشون داده میشه. گروه توی یه اسقاطی جمع میشن و قصد دارن از دموداگ مراقبت کنن که توی این امر موفق نمیشن و استیو اونا رو نجات میده. هیولای درون استیو باعث میشه که تونل ها به کارگرا حمله کنن و 11 از خواهر گم شدهش که توی تأسیسات با اون بزرگ شده بود مطلع میشه. کارلی معروف به 8 و گروهش از افراد سرکشن که وقت خودشون رو صرف اجرای عدالت برای کسایی میکنن که به اونا ظلم کردن. 8 11 رو آموزش میده تا قدرتمندتر بشه و بهش ظاهر جدیدی میده. 11 به جنبه تاریکش داشت نزدیک میشد که یادش اومد دوستاش به اون نیاز دارن و به هاوکینز برمیگرده. دموداگ ها به تأسیسات نفوذ میکنن و قهرمانای ما توی همونجا به دام میافتن. متوجه میشیم که چرا رفتار بیلی این شکلی شده. نانسی و جاناتان برای کمک به تأسیسات برمیگردن. باب خودش رو فدا میکنه تا بقیه بتونن فرار کنن و داستین اشاره میکنه که هیولای سایه ویژگی‌های شبیه یه شخصیت توی بازی در ویل رو حس کرده. دموداگ ها برمیگردن. 11 هم به گروه ملحق میشه و دوباره با مایک متحد میشه، اما بین 11 و مکس شعله داغی وجود داره، اما نوع دیگه ای از شعله داره بین بیلی و مادر مایک شکل میگیره. 11 به تأسیسات برمیگرده تا همه چیز رو یک بار برای همیشه تموم کنه و مکس بیلی رو شکست میده. از گرمای بسیار زیاد ویل بیدار میشه. گروه تونل های وارونه و دموداگ ها رو نابود میکنن. 11 از تمام قدرتش استفاده میکنه تا اینکه بالاخره در رو به روی وارونه میبنده. 1 ماه بعد بارب بالاخره خاک سپاری میشه و هاپر رسما 11 رو به فرزندی قبول میکنه. در مدرسه همه توی مراسم اسنوبال شرکت میکنن. داستین 2 بار از طرف بقیه رد شد و قبل از اینکه اوضاع وخیم بشه نانسی وارد عمل میشه. مایک و 11 بوسه ای رو که مدت‌ها انتظارش رو میکشیدن به هم دیگه هدیه میدن و همه چیز توی هاوکینز به ثبات رسید. البته برای فعلا. امیدوارم از خلاصه بندی فصل 2 راضی بوده باشید و منتظر فصل 3 باشید. شیمی روز بخیر.